آن که جان را فکرت آموخت، چراغ دل به نور جان برافروخت. ز فضل هر دو عالم گشت روشن، ز فیضش خاک آدم گشت گلشن. چو قاف قدرتش دم بر قلم زد، هزاران نقش بر لوح عدم زد. درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. امید که هر کجای دنیا، هر ساعت از شبان روز که هستی، حالی خوب، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی و امروز آرامش ذهنی سهم بزرگی در دل و روح شما داشته باشه. خب چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. خب اگر آماده‌ای بریم سراغ غزل امروز تا ببینیم حافظ امروز چگونه میخواد ما رو شگفت زده کنه. غزل 434 از لسان غیب، حافظ شیرازی میگه: ای دل مباش یک دم خالی ز عشق و مستی، وانگه برو که رستی از نیستی و هستی. میگه ببین، تا وقتی که توی دلت عشق نباشه زندگی یه جوری خالی و بیروحه، یه جای کار میلنگه. میگه یه ذره باید دیوونه باشی، دیوونه عشق بازی باشی، باید گاهی از منطق و حساب کتاب روزمره جدا بشی. بعضی موقع تو زندگی ها دو تا چهار تا نمیشه. بعضی موقع به خودت میای میبینی که هر روز داری یه سری کارها رو به صورت اتوماتیک انجام میدی و اون لذت و اون شادابی و اون سرزندگی که لازمه یک زندگی پویا هست همراهت نیست. وقتی با دل عاشق پیش بری کم کم از قید و بند چیزهای ظاهری دنیا خلاص میشی، دلت آروم میگیره. این پیامیه که همین ابتدا به ساکن واقعا جای تفکر داره، خارج از حالا هر شعار و هر جمله کلیشه‌ای، ولی یکم فکر کن بهش. میگه موقعی که یک حس واقعی از آزادی و معنا رو میفهمی، موقعی که حس میکنی حضور داری، زمانیه که یک کمی چاشنی عشق و مستی توی زندگیت باشه. حالا ما نمیریم دنبال این که بخوایم بگردیم یک شرابی در نظر بگیریم، ما صحبت از اون معرفت الهی رو اینجا داریم میکنیم. خب زمانی که شما روحت بیدار باشی، زمانی که شما آگاه باشی، زمانی که شما بهوش باشی، در قید و بند خیلی از مسائل خودتو قرار ندی و هوشیارانه زندگی کنی، متوجه اون معرفت الهی که داره توی این بیت میگه میشی و خلاصش این که تا عاشق نباشی خود واقعی و آرامش درونو پیدا نمی کنی. گر جان به تن ببینی مشغول کار او شو، هر قبله‌ای که بینی بهتر ز خود پرستی. جالب میگه دیگه، گر جان به تن ببینی مشغول کار او شو. میگه رفیق، تا موقعی که زنده‌ای، تا موقعی که نفس میکشی، تا موقعی که جون در بدن داری، سعی کن وقت و انرژیت رو صرف عشق و خوبی کردن به خلق خدا باشی. میگه به هر چی دل ببندی، هر سمتی بری، اگه باعث بشه از خودخواهی و خودپرستی و منم کردن دور بشی، همون خودش یه قدم به سمت معناست. میگه بدترین چیزی که آدم میتونه خودشو درگیرش کنه اون خودپرستیه. هر قبله‌ای که بینی بهتر ز خودپرستی. میگه تو هر چی بپرستی، هر اشتباهی بکنی، هر نقص و ایرادی که داشته باشی، میگه که ارزش داره به خودپسندی، خودپرستی. و خدا نکنه که آدم فکر کنه که دنیا حول محور اون داره میچرخه. خدا نکنه که آدم فکر کنه که به یه جایی رسیده. خدا نکنه که آدم فکر کنه که دیگه زمونه داره واسش میسازه. خدا نکنه که آدم
به یک پست و مقامی برس. به خودم دارم میگم خدا نکنه که آدم، این انسان دوپا، فکر کنه که قدرتی داره، فکر کنه که مقامی داره و عجیب غریب میشه، تا جایی که ببین حافظ میگه هر قبله‌ای که بینی بهتر ز خود پرستی. با عشق زندگی کن، دلتو بند چیزایی که بزرگت میکنه و اسیرت میکنه نسپار. هوشیار باش، به هوش باش. 100 سال دیگه هیچ کدوم از ماها نیستیم و چقدر خوبه که الان هوشیار و به هوش باشیم. تا فضل و عقل بینی بی معرفت نشینی. یک نکته‌ات بگویم، خود را مبین که رستی. تا وقتی عقل و دانش داری مراقب باش غرور نیاد سراغت. اگه دائم خودتو تحسین میکنی و فکر میکنی که خیلی باهوشی یا همه چیزو میدونی، اون موقع است که از مسیر شناخت واقعی دور میمونی. پس یه نکته ساده ولی مهم، از خودبینی دست بردار. وقتی اینو انجام دادی تازه میتونی به آرامش و رستگاری برسی. خار ارچه جان بکاهد، گل عذر آن بخواهد. سهل است تلخی می در جنب ذوق مستی. خیلی خیلی هوشمندانه داره به من و تو میگه اگه یه چیزی مثل خار گل اذیتت میکنه، تو دستت فرو میره و تو رو آزرده خاطر میکنه، آخرش به اون شیرینی و زیبایی که گل رو میبینی یا اون قنچه تبدیل به گل بشه میارزه. میگه اون درد دیگه یادت میره. دقیقا مثل تلخی باده. زمانی که داری میو مینوشی، اون تلخی که احساس میکنی به جون میخری. چرا؟ چون میدونی چی در انتظارته، اون سرخوشی، اون حال خوب. و این مصداقش توی زندگی من و توه. خیلی سختی ها رو تحمل میکنی، خیلی از داستان هایی که توی زندگیت پیش میاد و به جون میخری و میدونی که موفقیت در انتظارته. مثل خیلی از کسانی که میاد تحصیل میکنه، طرف مثلا توی سنی شروع کرده درس خوندن که حالا قبلش به هر دلیلی مثلا نخواسته یا شرایطش نبوده، ولی ول نکرده. طرف توی یک سنی تازه شروع میکنه مثلا ورزش کردن، طرف توی یک سنی میاد یک کاری رو انجام میده که من و تو ناآگاه، من و تو نادون، شاید زمانی که بهش میگیم ای بابا چه حوصله‌ای داری، رفتی داری فلان کار رو میکنی، ولی اون آگاهه، اون تو مسیره. خیلی از مواقع برای خود من و تو هم پیش اومده. اگر من و تو هم بگیم یک نگاهی به گذشته بندازیم، میبینیم کجاها کم نیاوردیم و اون سختی رو به جون خریدیم. چرا؟ چون میدونیم انتهاش چی در انتظارمونه. پس رفیق جان، فارغ از این پیام و این فال، خواستم بهت بگم دمت گرم. خواستم بهت بگم که شاید ندونم کی هستی، ندونم کجای این ماجرای دنیا، چه نقشی رو داری بازی میکنی، ولی دمت گرم، دمت گرم، دمت گرم، به خاطر اینکه میدونم خیلی جاها کم نیاوردی، خیلی جاها استمرار داشتی، خیلی جاها صبر کردی، خیلی جاها قضاوتت کردن ولی تو بازی و ادامه دادی. نمیشناسمت، نمیدونم کجایی، ولی میدونم اگه الان داری این پیامو میشنوی، این چیزی بوده که من باید همین الان به زبون می آوردم و تو اونو میشنیدی. همین الان قبل از اینکه بخوام پیام امروز حافظ رو ادامه بدم، یک تأمل بکن، یه چند ثانیه به اون جاهایی که سختی کشیدی فکر کن. اگر هنوز نتیجهشو ندیدی، فقط میدونم که پیام امروز میخواد بهت بگه که صبر داشته باش، چیز دیگه ای نمونده. اگر نتیجهشو دیدی و امروز داری توی زندگیت اون نتیجه رو خرج میکنی، یک وظیفه داری که هوشیار کنی کسی دیگه ای رو. وظیفه داری که امروز تو مسیر زندگی
به یکی دیگه نظر کنی، نمیگم برو پول خرج کن، نظر کنی، بهش توضیح بدی، آگاهش کنی، هوشیارش کنی. و این چیزی بود که همین الان دلی دوست داشتم با تو در میون بذارم. بریم سراغ تاریخچه این پیام که توضیح بدم قبل از اینکه پیام امروز رو بخوایم از تو دل این بیت ها با هم مرور کنیم. این که در اصل حافظ داره با دل خودش حرف میزنه تو این غزل، ولی واقعیتش مخاطبش همه ما هم میتونیم باشیم. این غزل پر از نصیحت‌های یک استاد دنیا دیده است که داره به صورت کلی یک سری از مفاهیم، یک سری از کلیات زندگی رو داره میگه و مسلما مال دوران جوونیش نمیتونه باشه، چون اون پختگی یک کسی که میاد یک چیزی رو به صورت قالب پیشنهادی، یک بسته پیشنهادی داره عرضه میکنه و مخصوصا داره به دل خودش میگه، یعنی حاصل سالها تجربه و زندگی. پس مسلما مال دوران و نیمه دوم زندگی حافظه و عشق ورزیدن بی قید و شرط و به همه چیزو همه کس داره پیشنهاد میده. شیوه زندگی رو داره میگه اینجوری بی قید و شرط عاشقی کن، بی قید و شرط بندگی معبود رو بکن و این که حتی یک لحظه از زندگی رو بدون عشق و مستی میگه نگذرون. پیام میخواد بهت بگه که اگر روزگار سختی رو از سر گذروندی و باعث شده یه جورایی کنارگیری و منزوی بشی، میگه از این حالت بیرون بیا و اون شرایطی که داری رو دوباره امروز بسنج، ببین چی به دست آوردی، نقاط ضعف و قوت خودتو بشناس. و در عین حال میگه یه سری آدم‌های به ظاهر خوب و صالح هم دور و بر همه ما هستن که آدم فریب اینها رو میخوره. میگه بهتره از راه و روش مردان خدا کمک بگیری. یعنی چی؟ یعنی این که خیلی از مواقع تو خودت همه چی رو میدونی، همه چی رو بلدی، ولی ماها دوست داریم که کاری رو که کسی دیگه به همون میگه رو انجام بدیم. انگار برامون هزینه هاش کمتره، انگار اگر اشتباه بکنیم میگیم خب فلونی به ما گفت اون کار رو انجام بدیم. خیلی از مواقع من و تو دنبال چیزهایی که دوست داریم، دنبال علایق خودمون، دنبال سلایق خودمون، دنبال داشته ها و دانش خودمون نمیریم، چون برامون بار مسئولیت داره. بار مسئولیت یعنی چی؟ یعنی اگر من امروز دلم بخواد برم فلان رشته ورزشی رو شروع بکنم، میرم اون تو، موفقم نمیشم، میام بیرون سرخورده میشم. چرا؟ چون فکر میکنم که مورد قضاوت دیگران قرار میگیرم. اما هم منتظرم فلانی، چه میدونم پسر خاله، دوستی، رفیقی، دختر خاله اون بگه بریم فلان کار رو انجام بدیم و اگر موفق نشدم تلاش خودم هم کمتر میکنم، میگم خب انتخاب اون نادرست بود، من به حرف اون گوش دادم، اون رفیق خوبی نبود. پیام داره میگه که بابا داستان اینجوری نیست. داستان اینجوریه که تو امروز اون چیزی که پس ذهنت هست و با مشورت کردن انجامش بده و مسئولیتش رو به عهده بگیر و آگاهانه زندگی کن و فقط سعی کن امروز یک نسخه بهتر از دیروز خودت باشی. و در انتها پیام میگه که زندگی کوتاهه، بازی زندگی رو یاد بگیر، قوانینش رو یاد بگیر، طبق قوانینش رفتار کن و هر چیزی که قرار مانع شادی تو بشه رو رها کن. این بود پیام امروز. امیدوارم که یک انرژی خوب بهت داده باشه و یک لحظه آرامش بخش رو برات ساخته باشه. اگه دوست داری کمی بیشتر راجع به توسعه فردی یا هر چیزی که کمک میکنه، هر ایده، هر تکنیکی که باعث بشه یک کمی راحت تر زندگی کنی، انتهای این پیام روی تصویر لینک چنل فراز اسکیلز رو میذارم. اونجا یک کمی عمیق‌تر، یک کمی علمی‌تر راجع به یک سری از مباحث میپردازیم. خوشحال میشم
اونجا میبینمت. اینو بگم و برم. روز یعنی همه شهر پر از بوی خداست. آبری گفت که این مطلق نادیده کجاست؟ شاپرک پر زد و با رقص خود آهسته سرود: چشم دل باز کن، این بسته به افکار شماست. پوینده باشید، پایدار.